سلام، از یوتیوب نور آندرلاین فال و اینستاگرام اومنتورات خدمتتون هستم. امروز میخوام یه توصیه حضرت مولانا رو براتون باز کنم و از تاروت مولانا یا همون تاروت رومی کارت میکشم. یکی از دو تا ظرف رو انتخاب بکنید. خب، ظرف اول اولین کارت 10 سکه است که از نظر تاروت میگه که توصیه این فال به افرادیه که میخوان یه راه مالی رو پیش بگیرن که تا آخر عمر خودشون و خانوادهشون در رفاه قرار بگیرن. کسایی که نگران آینده‌ان، کسایی که استرس اینو دارن که تا آخر مسیرشون نتونن اون رفاهی که مد نظرشون، هدف مالی که مد نظرشون رو اجرا بکنن. که شعری که باهاش مد شده میگه که همچو زر یک لحظه در آتش بخند تا ببینی بخت خندان ای پسر. ببینید میگه که نگران نباشین. اگر که توی مسیر قرار بگیرین مثل طلایی که در کنار آتش قرار میگیره بالاخره ارزش خودتون رو پیدا میکنید. اگر طلا در دل آتش قرار نگیره، تو زمان قدیم میشد سکه‌ای که فقط خرج میشد، اما همین طلا وقتی توی دل آتش قرار میگیره میتونه به جواهر تبدیل بشه. دومین کارت کائنات هست که میگه که ببینید برای این هدف شما اتفاقاً کائنات همراهتونه، قدرت الهی، عظمت خداوند همراهتون هست و به اون نتیجه که میخواین میرسین. اما مثل کارت کائنات شما هم معلقین، انگار که نگرانین، انگار که امنیت ندارین برای حرکت و داره میگه که این نگرانی که از امن نبودن دارید رو بذارید کنار، چون که کائنات همراه شماست. حیلت رها کن عاشقا، دیوانه شو و اندر دل آتش درآ، پروانه شو. ببینید میگه که باز هم داره تاکید میکنه وارد آتش شد. چقدر به کارت اول مرتبط بود، یعنی اینکه حرکت کن، برکت از سمت خدا، حرکت از تو. و در کارت آخر که نتیجه این فالمون هست، کارت امپراتور زنه که در تاروت میگه که امنیت شما بالاخره به فراهم میشه و به اون نتیجه‌ای که میخواین، اون پلنی که میخواین میرسین. انگار حس میکنین توی مسیر امنی قرار گرفتین که به اون رفاه مالی که مد نظرتون هست میرسید. که شعری هم باهاش مد شده، میگه اگر عالم همه پرخار باشد، دل عاشق همه گلزار باشد. شما حتی باید میگه که یه مقدار دیدتون رو عوض کنید. یعنی اگر حس میکنی امنیت نداری، فکر میکنی امن نیستی برای حرکت کردن و خب اینجا پارت کائنات گفت که ببین ما همراهتیم، این کارت آخر هم حتی میگه اون دیدتو عوض کن. وقتی دیدتو عوض کنی، اگه همه عالم یه زمینی رو پر از خار ببینن، دل عاشق همه گلزار میبینن. یعنی اون عاشق اون خار رو نمیبینه، گل رو میبینه، گلزار رو میبینه. تغییر دیدگاه برای شما اون گلزار رو ایجاد میکنه. دیگه اون زمین پر از خار نیست و امنیت برای شما فراهم میشه. خب، ظرف دوم. کارت اول ملکه شمشیره که در تاروت فردی رو اعلام میکنه که خیلی از نظر ذهنی با خودش کلنجار میره، ایده و فکرهای زیادی داره، منطقی خیلی مسیرها رو میشینه، اما در مسیر هنوز قرار نگرفته. تمام مراحل توی ذهنشه، هیچ حرکتی رو روی میز نیاورده. این کارت داره میگه که امروز وقتشه که وارد مسیر بشی. مخصوصا که کارت دوم کارت 4 چوب دسته که در تاروت یعنی که 4 چوب ها بنا شده و آماده رسیدن شما به لذت و خوشی است. یعنی چی؟ یعنی شما 4 چوب های کارتون بنا شده است، فقط شما باید حرکت کنید. شما باید یه چیزی رو بکارید که بتونید برداشت کنید. شاید این توصیه فاله که بهتون بگه که این همه ایده‌ای که داری امروز زمان عملی کردنشه. که ببینید توی شعرش هم میگه در این خاک در این مزرعه پاک، به جز مهر به جز عشق دگر تخم نکاری.
زمانیه که شما بتونید کاشت رو شروع کنید تا به برداشت برسید که کارت سوم هم باز در تاییدشه و ملکه چوب دسته، ملکه‌ای که پرورش دهنده است، ملکه‌ای که نتایج اون کاشت‌های خودش رو داره برداشت میکنه. و ببینید الان که کنار اون حالا مسجدی که نشسته، کنار اون پنجره‌ای که نشسته، در واقع داره چی رو نشون میده؟ خدا بهش کمک کرد تا اون محصولی که کاشته رو برداشت کنه، اون هدف و ایده‌ای که تو مسیرش حرکت میکنه رو به برداشت میرسونه. این نتیجه فالتونه و شما دیگه خارج از اون زمین بازی هستین. یعنی در واقع اگر کسایی هستن که میخوان کارهای خودمحور رو شروع کنن، محوریتشون بر مبنای خودشونه، شاید اول وارد زمین بشن برای کاشت، خودشون تمام مسئولیت ها رو به دوش بکشن، اما در نتیجه کار ببینید خودشون دیگه از اون زمین خارج شدن و حالا از پنجره به بیرون نگاه میکنن. یعنی حالا مثل یک مدیر هستن و لازم نیست تمام بار و مسئولیت رو به دوش بکشن. حضرت حافظ میگن که چوگان زلف دیدی چو گل در رسیدی، از پا و سر بریدی بی پا و سر به رقص آ. تیغی به دست خونی آمد مرا که چونی، گفتم بیا که خیر است گفتا نه شرم به رقص آ. در واقع یک مقدار نشون میده که شما باید رقصیدن رو شروع کنید، با زندگی همراه باشید، منعطف باشید، به اون نتیجه میرسید. از کارت اول که بسیار منطقیه به کارت آخر که ملکه چوب دسته و یک مقدار احساسات و شهود رو هم واردش کرده، رسیدیم که در واقع میگه چی؟ اون همه حجم از منطقی بودن مسیر رو هم بذار کنار، انقدر بالا پایین نکن که ببینی همه چی با هم جفت و جور میشه بعد شروع به حرکت بکنی. شما فقط حرکت کنید، زمین حاصلخیز فراهمه که شما یه چیزی بکارید تا بتونید برداشت بکنید. و کارتی که روی دهیه که برای هر دو دسته شامل میشه، میگه مثل شمشیر صیقلی باش. بدونید که کارت آس شمشیر هست و میگه که اون چالش هایی که دو تا گروه داشتن به نتیجه میرسه. درسته چالش هست، درسته این مسیر رو باید طی کنن، اما به نتیجه میرسه. با چنین شمشیر دولت تو زبون مانی چرا، گوهری باشی رو از سنگی فرو مانی چرا. میگه کسی شمایی که مثل گوهر میمونید چرا انقدر حس فرومایگی دارین، انقدر احساس ضعف میکنین؟ کسی که شمشیر دولت دستشه، کسی که قدرت زیادی داره، چرا انقدر احساس خاری و ذلت میکنه؟ چقدر این کارتا قشنگ بود و امیدوارم که برای هر دو گروه مفید واقع باشه.